خب به نام خداوند بخشایشگر مهربان، سلام و عرض ادب دارم خدمت همه شما دوستای خوب و هموطنان گرامی خودم. کنکوری های عزیز 1399 ضمن آرزوی قبولی طاعات و عبادات همه شما دوستان خوبم، اونایی که روزه هستن که ما رو دعا بکنن، اونایی که روزه نیستن به هر دلیلی که انشالله که پروردگار تفضلی کنه و بهشون امکان عبادت توی مسیر دیگه رو عطا بکنه. عرضم بوده که ما امروز خیلی سریع برده کارون بشیم، خیلی بحثمون جدیه و خیلی هم به قول معروف مبحث سنگین رو میخواییم با همدیگه بررسی بکنیم. مبحث حرکت شناسی و دینامیک هست. حالا با توجه به لول علمی که هر کدوم از شما که داشته باشین، توجه کنید که امروز تکنیک های خیلی خوبی در حرکت یاد بگیرید. خب متاسفانه حرکت برای خیلی از بچه ها مباحثی هستش که خب چون عمق زیادی نداره ولی گستردگی وحشتناک داره. اگه این تکنیک ها رو یاد بگیری، تکنیک های محاسباتی خوب و تکنیک های هندسی خوب، نتیجه خیلی خوب میگیری. در ابتدای کار خیلی سریع و سر بپردازیم به یه بحث حرکت در یک نگاه مفاهیم اولیه. اولا مبدا مکان چه نقطه یا اینو حتما خب یه نگاهش داشته باشیم، بعد نیست داشته باشیم. جابجایی چه برداریه، برداری که مکان اولیه رو به مکان نهایی وصل میکنه، طول مسافت میشه ال. همیشه بردار جابجایی کوچیک‌تر یا مساوی بردار مسافت طی شده است. خیلی سریع اینا رو میگم که فقط به عنوان که فقط یه ذکری کرده باشم. سه پارامتر مهم در حرکت وجود داره: تندی متوسط، سرعت متوسط، شتاب متوسط، که علامتش رو نوشتم براتون، حتما اینا رو نگاه بکنید. انواع حرکت یک نواخت و شتاب دار، کند شونده و تند شونده. نمودارهای حرکت سه نمودار مختلف داریم: مکان زمان و سرعت زمان و شتاب زمان. حالا شیب خط مماس بر نمودار سرعت زمان چی میشه و مکان زمان چی میشه؟ شیب میشه مشتق، مشتق مکان میشه سرعت، مشتق سرعت میشه شتاب. همین شیب نمودار مکان زمان میشه سرعت، شیب نمودار شتاب سرعت زمان میشه بعد شتاب. و اینکه در نمودار مکان زمان در نقاط قعر و در نقاط قله سرعت نزد صفر میشه، حرکت هر وقت سرعتش صفر شد کند شونده، زیاد شد تند شونده. این تعاریف اولیه حرکته. نمودار سرعت زمان هم بازاتون نوشتم، شیب خط واصل چی میشه، شیب خط مماس چی میشه. واصل میشه لحظه‌ای، میشه متوسط بین دو نقطه، و مماس میشه لحظه‌ای. نمودار شتاب زمان، آها، مساحت زیر نمودار مکان زمان معنی نداره، مساحت زیر نمودار سرعت زمان میشه بعد جابجایی، و زیر نمودار شتاب زمان میشه بعد تغییرات سرعت. یه رابطه هم در خصوص ثانیه انوم هستش که در جابجایی ثانیه انوم میشه 1/2 در دو ان منهای یک به علاوه وی صفر. تی ثانیه انوم هم که باید آتش حفظ باشیم، 1/2 در دو ان منهای تی دو به علاوه وی صفر تی. طول خط ترمز و مسافت ترمز هم که این است. حالا من مسئله رو در قالب حل مسئله به ریز براتون صحبت میکنم. حالا با هم بسم الله بگیم شروع کنم. سوال یک، اولی سوال من حل میکنم، بعد از سوال بعدی سعی میکنم تایمینگ کار بکنم. معادله سرعت زمان ذره، معادله سرعت زمان ذره‌ای که روی خط راست حرکت میکند به صورت وی مساوی است با تی دومین های 6 تی علاوه 8 است. چه مدت حرکت ذره کند شونده است؟ اینو نگاه میکنم بچه، معادله من درجه 2، پس نمودارش سهمی، سهمی که ضریب درجه 2ش مثبته، یعنی تقعرش رو به بالاست، پس تابع مینیمم داره. به خودم میگم مهندس من یه تابع مینیمم دار اینجا بکشم، وی تی بکشم، اصلا مهمه چه شکلی، اون که اینجوری دیگه مینیمم داره. خب مقدار سرعت تا یه نقطه‌ای داره کم میشه، از اون بعد داره زیاد میشه. اینجا اگه پیدا کنم طول نقطه اکسترموم یا نقطه ماکسیمومش منفی ب بخش بر 2 بیا ببینم، منفی ب میشه 6، آم که میشه 1/2 میشه 2 میشه 3. پس از لحظه 0 تا لحظه 3 سرعت داره کم میشه. چه مدت حرکت کند شونده است؟ 3 ثانیه حرکت کند شونده است. یعنی خیلی راحت تشخیص میدی مفهوم کند شونده بوده یعنی کاهش سرعت. حالا مهم نیست با لحاظ علامت منفی داره کم میشه یا با لحاظ علامت مثبت، به هر حال اگه سرعت از هر جهتی به صفر نزدیک بشه مقدارش در حال کند شدنه. خیلی خوب، حالا من از بچه های خواهش میکنم یه قبول زحمت بکنیم. سوال شماره 2 رو همه همین الان نگاه کنن، زمان میدم 30 ثانیه سوال شماره 2 رو پاسخ بدید، من پاسخهای شما رو ببینم. سوال شماره 2 بسم الله همین الان، زمان 30 ثانیه.
خیلی خوب. درود بر شما. زمان تموم. لطفا ارسال نکنیم. حالا به تکنیک حل سوال نکنیم. نمودار مکان زمان متحرکی روی خط راست محور X حرکت میکند مطابق شکل است. برای مدت لحظه 0 تا لحظه 25 کدوم مورد درسته؟ یه نگاه اول به گزینه ها میکنم. اینم شکل نمودار خیلی مفصله. دو گزینه در خصوص تندی صحبت کرده، دو گزینه در خصوص سرعت متوسط و همه هم راجع به شتاب متوسط گفتن. خب مفهوم شتاب متوسط که میشود دلتا وی به دلتا تی، یاد بگی تکنیکو ها، دقت کن. دلتا وی به دلتا تی میگه آقای مهندس نمودار مکان زمانه، شیب خط مماس بر مکان زمان که میشود سرعت. میگه اولش شیب خط مماس صفره، آخرش هم شیب خط مماس صفره، پس کلن سرعت اولش صفره، آخرش صفره، دلتاویش صفره، پس شتابش صفره، پس شتاب متوسطش صفره. پس گزینه 3 رو اوتوماتیک حذف میکنم، 3 گزینه با شتاب متوسط. حالا یه سوال کنم، ما همین میدونیم که سرعت متوسط میشه جا به جایی به زمان، تندی متوسط میشه مسافت به زمان. خب جا به جایی خیلی راحت تر از مسافت میشه تشخیص داد دیگه، هی برو بالای بیا پایین نداره که. برم سراغ سرعت متوسط. کاش که سرعت متوسط جواب باشه. نگاه کنیم، میگم آقا سرعت متوسط من میشود جا به جایی به زمان، یعنی دلتا ایکس به دلتا تی. اول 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 مکان بوده 10، آخر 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 مکان شده 20، پس کلن این 10 تا جا به جا شده تو 25 ثانیه. خب 10 25 همون 40 همون 14، پس سرعت متوسط باید 14 باشه. خب گزینه 4 سرعت متوسط 4 14 گفته، پس گزینه 4 غلطه. 3 هم که رد شده بود، پس داستان به تندی برمیگرده. حالا یه سوال، چون متحرک من هی رفته و هی برگشته، پس قطعا تندی متوسط از سرعت متوسط بیشتره، پس نمیخواد حسابش کنی. گزینه 2 گفته، گزینه 1 گفته تندی متوسط 14. خب غلطه، چون سرعت متوسط 14، تندی از سرعت بیشتره، پس اون بیشتره 2 4 14 دیگه. پاسخ صحیح گزینه 2. پس نیازی نیست شما بگین با گذر زمان اینها دمت میره، 30 متر برمیگرده، 20 متر میاد، دمت برمیگرده. نیازی به کارا نیست، خیلی راحت بشه فهمید سرعت متوسط با اول و آخرش بگو. دیدی ردش کردی، بیای بین این دوتا. میگه خب تندی که قطعا از سرعت بیشتره، پس تندی رد. گزینه 2 قابل قبوله. ان شاءالله لذت برده باشین از مدل حل سوال. لذت بردین؟ بریم سوال بعدی. خانم آقایون کاغذ قلم جلوتون، شروع کنید. زمان 40 شروع. پاسخ میخوام ها، پاسخ میخوام. جدی بگیر، چت نکنید، فقط با هم هر کس شروع کنه کار کردن. از همین الان 40. درود بر بچهای ساری و تونکابون. درود درود. درود بر شما. درود. دمتون گرم. زمان کامل. سر بالا باشه. آقا یه نگاه کنیم. بازم با کلک تستو بزنیم. میگه نمود دیگه همه شیش تا، هم قلما زمین، قلما زمین، سر بالا همه. نمودار مکان زمان دو متحرک آ و به روی خط راست حرکت میکنن مطابق شکل است. متحرک آ با تندی ثابت 20 متر بر ثانیه میره. متحرک ب در لحظه 10 سرعتش چقدره؟ من این نگام کنم، میگم آقا آ که من سرعتشو داده 10 متر بر ثانیه، پس به خودم میگم آقا 10 متر بر ثانیه است. معادله حرکت آ خیلی راحت معلوم میشه. ایکس متحرک آ میشود 10 تی منهای 100. ایکس متحرک ب، ایکس متحرک ب ندارم سود شنده که میشه وی ب تیه، اولیش هم میشه به علاوه 50. معادل خط دیگه. ای مهندس اینا تو لحظه 15 خوردن به هم، پس این دوتا در لحظه 15 مساوی همن، پس به تی بدم 15. ایوان 10 ضرب در 15 منهای 100 مساوی است با 10 تا وی بی به علاوه 50. 15 تا 15 تا وی بی به علاوه 50. برو بریم. میگیم آقا
الان 50 تا این بره 100 تا این بره بره اون بره میشه 150. آها اینم که 10 تا 15 تاست که باقیش واسه در میاد دیگه، اینجا وی بیت در میاد 10، حالا میشه 300 میشه 10. من بچه اگه داره در میاد 10 میگی سرعت به در میاد 10، ولی گفته سرعت به در لحظه 10. یا آقای محترم خانم محترم، متحرک به من که با گذر زمان سرعتش عوض نمیشه، پس میگیم اگه در هر لحظه دلخواهی ببین نگاه کنیم سرعتش 10. پس تکرار میکنم، اولین قدم این کارو میکنم، اولین قدم برو بریم، میگم من میام دو تا معادله حرکت مینویسم، دو تا معادله حرکت، یه معادله حرکت واسه یه. حالا یه پاکت نمی کنه متاسفانه، خدا رو شکر یا خوشبختانه، معادله خط واسه آ می نویسم، واسه ب می نویسم، اینا رو با هم در نقطه 15 قطع میدم، و یه بی در میاد، و یه بی در بیاد میگه چون شیبش ثابته بی در هر لحظه ثابته، که درود بر بچه های گل خوبمون که توی چت دارن کار میکنن. بریم سراغ سوال شماره 4. خانم آقایون استارت کنید. سوال شماره 4 مدت زمان 30 ثانیه. لطفاً یه خواهش میکنم جلوتر از من حل نکنید. تا زمان هر سوال تایمینگ رو تنظیم کنید. جلوتر از من حل نکنید، بذارید با هم کار خوب انجام بدیم. اوکی شما خوبید. درجه 1 گزینه اعلام کنید نه عدد، گزینه اعلام کن نه عدد. خب بین علما اختلاف هست. احسنت، درود بر شما، دمتون گرم. حالا به تکنیک مهندس نگاه کنید. من میگم یه چیز یاد میدم، یه گوشه واسه خود یه کاغذ قلم داری یادداشت کن، بگو آقای پاشایی گفت هر وقت تست ترمز دیدی به من نکن، هر وقت تست ترمز دیدی شک نکن، بلا فاصله برو سراغ رسم نمودار ویتی. میگه مهندس این یه نمودار سرعت زمان براش رسم میکنم. اولا سرعت متحرک 108 کیلومتر بر ساعت بوده که اگه به 3.6 تقسیم کنی میشه 30 متر بر ثانیه، پس این 30 متر بر ثانیه سرعت داشته. زمان عکس العمل راننده 0.4 ثانیه بوده، یعنی 0.4 رو دیده ها، 0.4 بعد ترمز کرده، پس تو این 0.4 ثانیه با همین سرعت به حرکت ادامه داده، بعد یهو پا رفته رو ترمز. پس بگید ترمز یعنی آغاز روند کاهش سرعت. تکرار کنیم بگو ببینم، ترمز یعنی آغاز روند کاهش سرعت، یعنی با گذر زمان حالا سرعت کم میشه. خب من خودم میگم این که 0.4 ثانیه است، بعد میگه شتابش باشه 15 متر بر مجذور ثانیه. خب معنی 15 متر بر مجذور ثانیه چیه؟ یعنی در هر ثانیه 15 تا 15 تا از سرعتش کم میکنه، حالا سرعتش که 30 تاست، در هر ثانیه 15 تا 15 تا کم کنه ظرف 2 ثانیه وای میسته، پس از لحظه 0.4 2 ثانیه بعد تو لحظه 2.4 وای میسته. حالا اگه من مساحت زیر نمودار سرعت زمان رو حساب کنم کل مسافت طی شده در میاد. برو حساب کن، زوزنقه میشد جمع دو قاعده، ضرب در ارتفاع بخش بر دو. برو بریم قاعده کوچیک 0.4 با 2.4 میشه 2.8 تقسیم بر 2 میشه 1.4، 1.4 ضرب در 30 میشه 30، ضرب در 4 میشه 3، ضرب در 14 که 3 ضرب در 14 3 ضرب در 14 خواهد شد 42 متر. میگیم این 42 متر را میره وای میسته، خب مانع 50 متری بوده، پس در 8 متری مانع متوقف میشه، که همونطور که تمام دختر پسرای گلی که در شطرنج ما دارن انجام میدن کارو با دقت و با درستی گفتن، دم همتون گرم.
گزینه 3 پاسخه. ان شاءالله در کنکور سراسری 99 هم ببینیم با همین سرعت سوالا رو پاسخ میدیم. ما کارمون اینجا فقط گرید علمی شما رو حفظ کردنه. بله مطمئنم همتون تو گرید علمی خوبی قرار دارید و ان شاءالله منم از شما استفاده میکنم. پایدار باشید. بریم سراغ سوال شماره 5. چرا انرژی گرفته باشید. برو بریم. سوال شماره 5 سوال خوبیه. خواهش میکنم مدت زمان حل برای سوال 5 50 ثانیه. همینا شروع کنید. خیلی خوب. برو بریم. بسم الله. معادله مکان زمان ذره‌ای که روی من قبل که شروع کنم حل این سوال من یه به من فیدبک بدید. خانم آقای من بگید ببینم صدا خوبه؟ تصویر و صدا همه چی اوکیه؟ فقط یه اوکی من بگید. دریافتتون از تصویر صدا اوکی یا نه؟ اوکی؟ عالی. بریم. معادله مکان زمان ذره‌ای که روی خط راست حرکت می‌کند در SI به صورت منفی 5 تی 2 علاوه سی تی علاوه 20 است. مسافتی که این ذره در بازه زمانی 1 تا 4 طی می‌کنه. ایداد بیداد. آقا یه چیزی بگم تو کلت فرو کن. بگو آقای مهندس پاشایی گفت. اسم کلمه مسافت اومد. اسم کلمه ترمز اومد. فقط میرم سراغ رسم نمودار ویتی. پس مسافت ترمز فقط و فقط رسم نمودار ویتی. چه جوری؟ میگم آنت خب ویو چیکار کنم؟ میگم اگه سرعت شیب مکان نیست. پس مگه مشتق نمیشه؟ درود به شما. یه سه سوت مشتق بگیر. الان وی رو مشتقش رو بگیری این دو پشت ضرب میشه. میشه منفی 10 تی. اینم میشه به علاوه 30. معادله خط شد دیگه. بود و رسمش کن. اینم چیکار میکنی؟ این تی اینم وی. نبینم اشتباه کنی ها. برو بریم. بچه ها اگه الان عرض از مبدعش رو بگیرم سی شیبش رو بگیرم منفی بره پایین. الان این بره اون و صفر بذارم. اینجا میشه لحظه 3 دیگه. از لحظه 1 تا لحظه 4 میشه از لحظه 1 تا لحظه 4. برو بریم. اگه تو این معادله به تی بدم 1 میشه منفی 10 به علاوه 30 که میشه 20. اگه بدم 4 میشه منفی 10. حالا یه مساحت زیر نمودار مثبت اینجا دارم، یه منفی اینجا دارم. مساحت مسلط قاعده ضرب در نصف ارتفاع. این میشه 2 20 تا 40 تقسیم بر 2 اس اینجا میشه 20 تا. اینجا میشه 1 10 تا 10 تا تقسیم بر 2 اس اینجا میشه منفی 5 تا. حالا اگه جا به جایی رو خواسته بود دوتا رو با هم جمع میکرد. 20 با منفی 5 میشد 15 تو گزینه هست. اما میگم مسافت قدر مطلق این با قدر مطلق این یه 20 تا رو میگیریم با یه 5 تا جمعشون میشه 25 تا. پاسخ گزینه 3 همونطور که خیلی از دوستای خوبم محبت کردن و جواب صحیح رو دادن. اگه جا به جایی رو خواسته بود گزینه 1 پاسخ بود اما گفته مسافت. آقا 20 متر در جهت محور ایکس ها رفته، 5 متر در خلاف برگشته. پس درست 15 متر جا به جا شده ولی 25 متر مسافت طی کرده. حواست جمع باش که از این اشتباه ها نه مرتکب نشی. بریم سراغ سوال شماره 6. خب بچه سوال شماره 6 یه سوال بسیار چالشیه، بسیار بسیار چالشی. زمانش خب زمان طولانیه چون مسئله بسیار خفنیه. من پاسخ اعلام میکنم بهتون گزینه چنده. پاسخش گزینه 1 خواهد شد، یعنی 100. از شما یه خواهشی میکنم حل دقیق این سوال واسه من بنویسید و به طور کامل و دقیق بنویسید. حالا آخرش توی این لینک تلگرام من وارد بشید میتونید تو بسه خود من بفرستیدش. من به 2 نفر یا 3 نفر که جواب کاملا درست و منطقی نوشته باشن، مسیرهای خوب رفته باشن، یه جایزه خیلی خوب در نظر گرفتیم که به صورت نقدی بهتون تقدیم میکنیم. جایزه رو حالا نقدی یا تقدیری از طریق مدیت محترم هماهنگ میکنیم و بهتون تقدیم میکنیم. این سوال بسیار چالشیه. میخوام ببینم چه فکری و چه ایده ای غیر از محاسبات رابطه ای، چه ایده کوتاهی به ذهنتون میرسه. حتما حتما اینا حل بکنید و حالا چقدرش مهم نیست، مهم اینه که یک اجر خیلی خوبی واسه این کار داشته باشیم. پاسخش گزینه 1 خواهد شد. حتما حتما میخوام روش تشریحی کار بکنم. ممانه تمرین جلسه بعد که انشاءالله بیایم مفصل راجع به جوابهای شما راجع به این سوال حرف خواهیم زد. اما سوال شماره 7. آقای مهندس بیا که این خراب شد. صفحه کوچیک نمیشه، صفحه خیلی بزرگ شد. بله
حتی پاکون هم کار نمیکرد. آها بله. نه جمعترش کنید. خب با دست دارم جمعش کنم که جمع نمیشه. دوباره خط میکشه. خب این اینجا باشه. من از بغل صفحه برم بالا. بله. بله دیدم بله بله. چشم. اوکی. تعمیر شماره 7. بسم الله. تعمیر شماره 7 از الان زمان 40 ثانیه. بچه ها یه توضیح یه لحظه سال 6 بدم. راه حل ابتکاری میخوام، راه حل دو معادله دو مجهول که آ و وی صفر رو از روی مختصات حساب بکنیم بیارم ایشون. الان یه راه حل عادی واسه این سوال وجود داره، واسه این سوال. اینکه با توجه به معادلش یا بهت میدی 6 میدی 7 مقادیر رو هم داری با دو معادله دو مجهول وی صفر و آ به دست میاد. وقتی به دستش آوردی به دست این معادله رو حساب بکنی، اینجا هم که لحظه سه میذاری و مقدار ایکس رو به دست میاری، بعد میگه چقدر رفته چقدر برگشته و به دست میاد. این همه بلدن، منم بلدم، طولانیه. یه راه حل ابتکاری میخوام ببینم چه میکنید. بعد جلسه بعد یه راه حل ابتکاری عالی بهتون ارائه میکنم، ما حتما برای بچه‌ها بگیم بیان که ببینیم کیف کنیم با این راه حل. ولی حالا چه راه حل ابتکاری به ذهن این همه دانش آموز خوب و سمپاتی و درجه یک میرسه؟ سپاسگزارتون میشم. بریم. فهمین هفته مشغول شین. خب بین علما اختلاف هست. پارتا جان اونایی که میان و میرن تصویرشو میاد و میره، یه بار خارج شن وارد شن درست میشه. زمان تموم، شروع کنیم. تست 7. یه جسم کوچیک داشتیم بچه اینجا. اینو با صورت وی صفر پرتش کردیم. میگه با شتاب ثابت و کند شونده رفته، جابجایی جسم از لحظه شروع حرکت تا لحظه که سرعت وی صفر دومت چند برابره جابجایی کل حرکت. وای وای. یه سوالی تو میپرسم بچه‌ها، رفیقای گناه همه گوش کنید. این موقعی که داره حرکت میکنه داخل وایسه ترمز یه گازه، ترمز. مهندس گفت ترمز دیدی برو سراغ رسم نمودار وی تی. آها کلک بزن دیگه، ابتکار بده. سرعت اول بوده وی صفر، 8 صفر میشه دیگه، اینجا میشه صفر. یه جایی هم میشه وی صفر دوم، اینم میشه وی صفر دوم. مساحت زیر نمودار از لحظه شروع تا وقتی وی صفر دوم میشه چند برابر این قسمته؟ پس چیزی بگم خیلی باحاله، نگاه کنید. مگه الان نصف این نیست؟ پس اینم نصف اینه دیگه. پس اگه من اینجوری کنم نگاه کن، بگو 1 2 3 قسمت اینجاست، یه قسمت اینجاست، 1 2 3 قسمت اینجاست، یه قسمت اینجاست. اصلا تو مساحت بگیم یه مثلث کوچیک داریم، یه مثلث بزرگ داریم، متشابهن دیگه. چون ارتفاع این نصف اینه، مساحت این 1/4 کله. یعنی اگه مساحت اینو 3 فرض کنیم، مساحت این میشه 1. حالا مساحت کل میشه 4، پس مساحت این قسمت به کل میشه 3/4 میشه گزینه 3. اصلا ترکوندنیه. یه تکرار کنیم بچه واسش، اگه پاک کنم کار کنه خدا بخواد. بله داره کار میکنه شکر خدا، خوش به حال قلم و وایت بورد و گچ و تخت و سیاه که دلمون براشون تنگ شده. خیلی خوب، ما گفتیم آقای مهندس اگر دیدی که سوال ترمز دی، فقط رسم نمودار ویتی. میگه آقا یه نمودار ویتی، متحرک من سرعت اولیش وی صفر بوده، سرعت کم میشه تا صفر میشه دیگه، ترمز دیگه. یه جایی هم این میشه وی صفر دوم. میگه مهندس یه مثلث کوچیک اینجا دارم، یه مثلث بزرگ تو کل دارم،
چون ارتفاع یکی نصف دیگریه، مساحت یکی یک چهارم دیگریه. یعنی اگه من اینو بگیرم یک، همش بشه چهار، این برش میشه سه. حالا میگه مسافتی که از لحظه وی صفر تا وی صفر دوم شدن میره چند برابر مسافت کلیه که طی میکنه؟ مسافت این تیکه میشه سه، کل میشه چهار، نسبت میشه سه چهار رو میشه. لذت برده باشین بچه ها. یه به من یه فیدبک بدین. سوال قشنگ بود، همه دوست داشتن سوالو. دم شما گرم، دم شما گرم، سپاسگزارم از همه تون. خدا وکیلی چه بچه هایی، چه دانش آموزای گلی، چه بچه هایی. برو بریم هشت. سوال هشت، زمان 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 50 ثانیه. شروع کنید، شروع کن. سکوت بیچت. آها، عاشق این سکوت تو چت هم که جواب نمیده. باریکلا بچه های بابل، گزینه اعلام کنید. گزینه، گزینه اعلام کنید. بله، فیلم سیو میشه. 24 ساعت بعد آفلاین تیم ببینین. بهتون آدرسشو میگم. نه خیر، جواب نداریم. آها، گزینه چند؟ یکی از ساری جواب داد. غلطه. غلطه. کی گفت چهار؟ از کدوم شهرین؟ دم شما گرم. خانم فاطمه امینی از قائم شهر، درود بر شما. دیگه پاسخ نباشه. شکای مر کردن. دیگه استاپ. خواهشن. تکرار نمی کنم. یک بار سوالو حل می کنم. فقط یک بار. تایم نداریم. لطفا همه دقت کنم. متحرک از نقطه X مساوی است با صفر، با شتاب 5 متر بر مجبور ثانیه از حال سکون روی محور ایکس حرکت میکنه. وقتی به نقطه 10 میرسه، من اول ببینم چقدر طول میکشه که به نقطه 10 برسه. از ایکس مساوی 0 تا ایکس مساوی 10 یه جابجایی کوچولو حساب میکنم. دلتا ایکس میشه 1/2 آتی 2، وی سفتی هم که نداره. 10 میخواد جابجا بشه، شتابم که 5 بوده میشه 5/2 تی 2. اینجا تیت به دست میاد مثل آب خوردن 2. هم میگه 2 ثانیه بعد یه متحرک دیگه دوباره از همون نقطه با همون شتاب از حال سکون شروع به حرکت میکنه. پس فرق این دوتا متحرک با همینه که یکیشون هر چقدر را میره اونی که 2 ثانیه کمتر میره. میگه تا نقطه 160 که میرن هر دو میخورن به یه مانع و جفت بدون تصادف میکنن متوقف میشن. پس جفتشون میخوان چقدر را برن؟ 160. خب خیلی واضحه، اونی که زودتر حرکت کرده زودتر میرسه، چون شتاب دارن همیشه هم سرعتش بیشتر. من برم ببینم ببینم چون چی مونه. فرض کنید من از تهران را میفتم با ماشینم، میخوام برم شمال. یه نفرم با هواپیما همزمان رو باند را میفته، میخواد بیاد مثلا فرودگاه ساری لندینگ بکنه. خب ظرف 3 دقیقه اول
ما از همدیگه 2 کیلومتر فاصله میگیریم، در 5 دقیقه بعدی 20-40 کیلومتر، در 10 دقیقه بعدی 100 کیلومتر. وقتی که اون هواپیما مقصد میرسه بیشترین فاصله داریم. یعنی وقتی دو متحرک با شتاب ها و سرعت های نابرابر حرکت میکنن، هرچی بیشتر برن فاصله شون هم بیشتر میشه. پس من میگم آقا اولین بار برسون به مقصد، این چقدر تو راهه. میگه آقا دلتا ایکس مساوی است با 1/2 آتی 2، دیگه بی سفتی نداره. اگه همه 160 متر رو بره، اینم که آش 5 بوده میشه 5/2 تی 2، الان این میشه 320 تقسیم بر 5 که میشه 64، تی میشه 8. میگه آقا اولیه ظرف 8 ثانیه میرسه، پس دومیه که 2 ثانیه دیرتر حرکت کرده، وقتی اون میرسه اون یکی فقط 6 ثانیه را رفته. پس یه دلتا ایکس مساوی 1/2 آتی 2 می نویسم، به تیش میدم 6. 6 به توان 2 میشه 36، ضرب در 5/2، 2 با 36 میشه 18 ضرب در 5 میشه 90. اون دوستان گلی که هی 90 میزدن، بچهای ساری، بچهای تونکابون، بچهای شمال که داشتین همتون 90 میگفتین، 90 که سوال نیست، جواب نیستش که، گفتن چقدر فاصله میگیرن. بابا وقتی اولی 160 متر رو میره میرسه به مقصد، دومیه فقط 90 متر اومده، پس تا مقصد 70 متر هنوز فاصله داره. پس این بیشترین فاصله ایه که این دوتا با هم دیگه پیدا میکنن، یعنی 70 متر. این گزینه 4 که اون دختر گل از قائم شهر پاسخ صحیح داد، دمشم گرم، بسیار عالی بود، دم همه تون گرم. چالشی بود سوال دیگه، یه تکرار کنیم. دو متحرک از یه نقطه را افتادن با دیلی، یکی رفته 10 متر که رفته اون یکی را افتاده. اول حساب کنم دیلیش چقدره. دیلیش بوده 2 ثانیه، 2 ثانیه بعد اون را افتاده. میگی خب اونی که زودتر را افتاده با همون شرط، خب زودتر هم میرسه دیگه، صاف رسیده مقصد. میگه 8 ثانیه بعد مقصد میرسه، اونی که 2 ثانیه عقبه دیگه، یعنی اون که 8 ثانیه را میره این فقط 6 ثانیه را میره. بیا حساب کنی تو 6 ثانیه چقدر را میره. تو 6 ثانیه که 90 متر را رفت، 90 و نزنی یا گزینه دام داره. میگه آقا اون 160 متر رو طی کرده، این فقط 90 متر طی کرده، پس اینا از هم دیگه 70 متر دیستنس و فاصله گرفتن. دمتون گرم، بریم سراغ بعدی. لذت بردم ها، سوال چالشی خوب حال کردیم. سوال شماره 9، زمان 15 ثانیه. 15 ثانیه سریع جواب بخوام. 15 ثانیه، زود باش. سمپادیا ترکوندین ها، سمپادیا ترکوندین. ده بچه های گرگان هم گرم. اعلام گزینه کن بچه. حله، استاپ. دمتون گرم، ساعت علمی بالاست ها، کیف کردم، واقعا حال کردم. سوال 9، کدام یکی از نمودارهای زیر مربوط به حرکت با بردار شتابی خلاف جهت محور مکان با اندازه ثابت و بدون سرعت اولیه است؟ اوه چه خبره، بردار شتابی خلاف جهت محور مکان، یعنی شتابش منفی باشه. شتاب منفی باشه، تقعر رو به پایینه. خواه این تقعرش رو به بالاست غلطه، اینه رو به بالاست غلطه، یا اینه دیگه. بدون سرعت اولیه، شیب خط مماسش باید صفر باشه. خب این شیب خط مماسش صفر نیست، این شیبش صفر، پاسخ گزینه 2. دمتونم گرم، بریم سراغ سوال شماره 10. یه سوال چالشی خوشگل خوب درجه 1 نامبر 1، زمان 50 ثانیه، شروع به حرکت کنیم. از همین الان بیچت سکوت، بچسب به سوال. سوال 10 ببینم کی حل میکنه ها. همینجا من امروز میخوام واقعا یه انتهای کلاس یه جایزه خفن تعیین کنم واسه بچه ها.
تا بچه ها دارن فکر میکنن یه بار یه سوال قبل اتون بررسی کنم. یه دیگه گفتم خیلی تند گفتیم. تو سوال قبل گفته بود نمودارهای زیر مربوط به حرکتی با بردارش همون موقع بگید رو چشم چش تکرار میکنم. شتاب خلاف جهت محور مکان. خب خلاف جهت محور مکان شتاب منفی. یادتون باشه در سهمی تقعر روی پایین شتاب منفیه، تقعر روی بالا شتاب مثبته. خب اینه که تقعر روی بالا شتاب مثبت هضم میشه، این دو تا میمونه. بعد گفته سرعت اولیه نداشته باشه. سرعت اولیه شیب خط مماس بر نمودار مکان زمانه. خب عزیز دارم این شیب خط مماسش صفر نیست، ولی این شیب خط مماسش صفره، پس گزینه دو پاسخه. یه فیدبک هم بدین. اون دوستی که میگفت تند گفتین و متوجه نشدم، متوجه شد. فیدبک بله رو من بگیرم خیالم راحت میشه که رسالت معلمیمون اوکی شده. بله دم شما گرم، مرسی، خیلی ممنونم، خواهش میکنم. هر وقت مشکلی بود بگید، من در خدمت شما هستم، رو ششم میذارم. برو بریم سوال شماره 10. حالا من حل میکنم جوابای سال 10 رو. ببین یه بار دیگه ببین 10 ها کیا 10 گفتن. 10 گزینه چند گفتین؟ 600. 600 گزینه 2، گزینه 1، گزینه 1 1 1 1 2 4 2 2 2 2 استاپ نفرستین. برو بریم حل میکنم. من فقط یه خواهش میکنم جان پاشه همه یه لحظه ایش چیزی نفرسته. میخوام سکوت تو چت ببینم، یه سکوت تو چت ببینم. دمتون گرم. من یه روش سوال حل میکنم به یه روش خاص. اگه لذت بردین ازش یه دستت درد نکنه واسه من بفرستید همه تون، من خستگیم در بیاد. برو بریم همه شیشتون یه عبوت جان. گفته نمودار سرعت زمان متحرکی که از x مساوی 0 را میفته، پس من میدونم یارو رو مبدأ مکانه، مطابق شکله. اگر متحرک در t مساوی 10 از نقطه منفی 300 عبور کنه. یه لحظه وایسین. میگه یارو اولش رو مبدأ مکان بوده. آها اینجا بوده. اولم علامت سرعتش منفی بوده، منفی بوده، پس حرکت در خلاف جهت محور ایکس بود. میگه تو لحظه تی مساوی 10، ای داد بیداد، یعنی این وسط این صفر تا 20 به مکان منفی 300 رسیده باشه، بیشترین فاصله متحرک از مبدأ مکان چند متر است؟ بچه حالا به تینی مهندس گوش کنید، هیچی حل نداره ها، من تو اینقدر حلش میگم، همینقدر فقط نکن فکر داره. میگه آقا من میدونم وقتی متحرک سرعتش یه لحظه صفر شده، بعد علامت سرعتش از منفی شده مثبت، از منفی شده بگیم مثبت، یعنی متحرک تغییر جهت داده، یارو از مبدأ رو افتاده، لحظه‌ای که میخواد برگرده در بیشترین فاصله از مبدأ قرار میگیره، چون از اون به بعد دوباره میاد به مبدأ نزدیک میشه. پس اینو با عنوان نکته واسه خودت یادداشت کن. در لحظه تغییر جهت وقتی شروع از مبدأ مکان است، وقتی شروع از مبدأ مکان است، در لحظه ای که میخوایم برگردیم در دورترین فاصله هستیم، در دورترین فاصله هستیم، دیگه از اون لحظه بعد به مبدأ نزدیک میشیم. پس من اگه بفهمم در لحظه 20 تو کدوم نقطه هستم، اون نقطه میشه دورترین فاصله از مبدأ. چه باحالا، یه مثلث کوچولو اینجا داریم، یه مثلث گنده اینجا داریم، چون ضلع این نصف اینه، مساحت این یک چهارم اینه، یعنی اگه اینجا باشه یک، این برش میشه 3. حالا میگه این مساحت 3 تایش 300 متره، پس مساحت کلش 400 متره، پس تا لحظه 20 400 متر رفته، پس در لحظه 20 که میخواد برگرده در 400 متری مبدأه، پس بیشترین فاصله ای که از مبدأ میگیره 400 متره، پس پاسخش گزینه 2ه. بگو دست درد نکنه رو بشنوم من، بگو دست درد نکنه نوکرتم، دمتون گرم. بگو بینم، بگو خستگیم در بیاد.
دمتون گرم. انرژی گرفتم. بریم سوال بعدی. اینو داره کنم یه بار دیگه. بگمش. اینو پاک کنم. اینم پاک کنم. اینجاهاشم پاک کنم. حالا یه خود خوشگل تر بگمش. ببینید. ما میدونیم که آبی انتخاب کنم من استقلالیم. آبی. ما میدونیم که وقتی که اصلا خطه شمال که همه استقلالی هست، من میگم که وقتی که یارو از مبدا مکان x مساوی 0 داره را میفته، وقتی داره سرعتش منفی داره خلاف میره، خب هرچی بره از مبدا داره دور میشه دیگه. اوکی، پس وقتی که 0 بشه و وایسه و بخواد برگرده، دوباره داره به مبدا نزدیک میشه. پس میگه اگه میشه دوربینتون انتخاب کنید که منو ببینید، یعنی اگه رو تخته خالی هستید بیاید رو من، منو ببینید همه. اوکی، میگم آقا یارو رو مبدا مکانه، هم من تخته داشته باشین، این مبدا مکان. اول سرعت منفی حرکتش خلاف محور ایکس است. میره تا کجا؟ تا جایی که وایسه بخواد برگرده. میگیم بیشترین فاصله از مبدا درست تو این لحظه است، لحظه ای که میخواد برگرده، این لحظه ای که سرعتش صفر میشه. اگه بفهمم در این لحظه تو چه مکانیه، این مکان میشه دورترین فاصله از مبدا. حالا لحظه 10 گفته مکانش منفی 300. میگه ای مهندس نصف این زمانو بره 300 متر رفته، پس این مساحت 300، این مساحت 300. میگیم چون این مثلث کوچولوئه، مساحتش 1/4 کله، یعنی این 1 قسمت از 4 قسمته، پس این 3 قسمت از 4 قسمته. 3 قسمتش باشه 300، اون 1 قسمت هم میشه 100، کلش میشه 400. پس کل مسافتی که تا لحظه 20 میره که میخواد برگرده 400 متره. پس بیشترین فاصله ای که تا مبدا میگیره 400 متره که پاسخ گزینه دو میشه. دم همتون گرم. بریم. خب تمرین شماره 11 ببینم چه میکنید. شروع کن. بسم الله. زمان 1 دقیقه. 50 ثانیه. یک غلطه. گزینه یک نگید. یک غلطه. نگید یک. نگید یک. یک غلطه. آها، دمتون گرم. 4 درسته. دمتون گرم. حله. استاپ چاتینگ. چت نکنید. نکنید. گفته خواه نمودار شتاب زمان ذره مطابق شکل اینه. اگر تندی ذره در لحظه تی مساوی 0.3 متر بر ثانیه و جهت در خلاف، میگه آقا تندیش در لحظه اول بوده 30، چون جهت خلاف بوده منفی 30. میگه نوع حرکت در بازه 0 تا 10. آی کنکوری، ما میدونیم اس زیر نمودار آتی مساوی است با دلتا وی، یعنی تغییرات سرعت. آی کنکوری، 10 ضرب در 8 80 بخش بر 2 40. 40 تا سرعت تغییر میکنه، 40 تا مثبت، یعنی منفی 30 40 تا تغییر میکنه میشه مثبت 10. خب منفی 30 اول باید بشه 0، بعد بشه 10. پس حرکت ابتدا کند شونده، سپس تند شونده. پاسخ گزینه 4. دوستان گلی که رشته ریاضی هستن، رشته ریاضی های گل ما، رشته ریاضی ها، فقط یه اعلام حضور کنم. چند تا رشته ریاضی داریم اینجا؟ رشته ریاضی حضور دارن؟ ریاضی ها، ریاضی های گل حضور دارن؟ دم همتون گرم، پرچمتون بالا. از سوال 12 تا سوال 19 ویژه رشته ریاضیه. شما تو منزل حل بفرمایید. من تو جلسه اکسترای که داریم در انتهای کار، اکسترای مخب ویژه بچه رشته ریاضی، دوباره این فایل رو میاریم، ویژه بچه ریاضی حل میکنیم. سوال سقوط آزاده.
اما قلب از که دینامیک وارد بشم، بذار یه کار خوشگل کنم، بذار برم این تهش. نه نمیخواد، بذار دینامیکم بگم چند تا سوال. خب بچه ها دینامیکم تو یه نگاه بگیم یه چیزاشو بگیم. آقا مثلا میدیم برایند نیروها رو با FNF نشون میدن، چه میدونم بهش میگن FNF یا همون سیگما FM بهش میگن، نیروی خالص هم بهش میگن، اساس علم دینامیک. بچه آلبرت اینشتین در برمیگردم به سینماتیک، برمیگردم در انتها دوباره دارم تمام نشد سینماتیک، برمیگردم به سینماتیک، برمیگردم همین امروز یه دوره میزنیم سینماتیک دینامیک، دوره برمیگردیم سراغش. اساس علم دینامیک، بله برمیگردم. اساس علم دینامیک به این میگن که میگن اینشتین گفت در آغاز اگر آغازی وجود داشته باشد، خداوند جهان را بر مبنای قوانین سگانه نیوتن استوار کرد. یعنی عقیده اینشتینه که اصل استواری دنیا بر مبنای قانون اول، دوم و سوم. خب قوانین نیوتن چند تان؟ سه تان. چی هستن؟ اصلا قانون اول، قانون دوم و اصلا منطقه قانون سوم. به دوست من گفتم مردم چند دستن؟ گفت سه دستن. گفتم بگو، گفت دسته اول، دسته دوم و اصلا مهمتر دسته سوم. خب خود دسته بندیش خیلی خوب بود. حالا قانون نیوتن دو سه تان، قانون اول و دوم و سوم. اول اصل ماند یا اینرسی یا لختی، اگر بر جسمی نیرو وارد نشود ساکن باقی میماند یا یک نواخت حرکت میکند. و قانون دوم و سوم که همه بلدن، عکس عمل و عکس العمل، وزن میشه mg. خواهش من این هست که حتما از روی این جنبندک ها قبول زحمت کنم و حتما مطالعه کنم. مثلا یه چیزی بگم، نیروی مقاومت شارع با حرف افندیس پی نشون میدن و نیرویی که شارع در خلاف جهت حرکت جسم به جسم وارد میکنه. به بزرگی جسم بستگی داره، به تندیش هم بستگی داره. پس فقط بزرگ بودن مهم نیست، تندیش هم مهمه. هر چقدر که حرکتش بیشتر باشه و سطح بیشتر باشه، تندیش بیشتر. خب کشش رو به حرف تی نشون میدن، اگر نخ جرمش ثابت با جرم نداشته باشه و سطح نداشته باشه، همه جا ثابته. نیروی کشتانی فنر کادل تائل، هر چقدر فنر کشیدگیش یا فشردگیش بیشتر باشه، نیروی کشتانی بازگرداننده بیشتره. نیروی عمود بر تکیگاه یا افندیس ان بهش میگن، کل نیروی قائم فشارنده بر سطح رو میگن عمود بر تکیگاه. در آسانسور یادمون باشه دو مدل حرکت داریم، یا تند رو به بالا که مثل کند رو به پایینه، یا تند رو به پایین که مثل کند رو به بالاست که انزه آتا به جی اضافه میشه یا آتا جی کم میشه. خواهش میکنم که مطالعه فهمید. یه نیروی مهم به نیروی رفلکس بهش میگن، نیروی سطح یا واکنش سطح که برایند دو نیروی عمود بر تکیگاه و نیروی اصطکاک هست. خود نیروی اصطکاک دو نوعه، یا اصطکاک ایستایی یا اصطکاک لغزشی. ایستایی همیشه مقدارش با مقدار نیروی محرک برابر است، حالا در تست ها توضیح میدم کامل. آستانه حرکت از رابطه موی اس ضرب در اف ان حساب میشه و اف کا هم که رابطه موی کا ضرب در ان. اگر سیستمی هم در حال تعادل باشه افنتش صفره. راجب نیروی گرانش و تکانم جلسه نمیگم، هفته بعد که ادامه دینامیک رو میگم جلسه بعدی اونجا خواهیم گفت. حالا هم چند سوال حل کنیم. طبق روال اولی رو من حل میکنم، از دومی تو چالش میریم. برو بریم. 18 لطفا دیگه همه سکوت، چت ها لطفا متوقف بشه، خیلی متشکرم. کلمه جنبندک، جنبنده، جنبندی کوچک، جنبندی کاف در واقع صغر که میگیره میشه جنبندک بهش میگن، یعنی جنبندی کوچک. جنبندی هم که به این کوچیکی نیست، مثلا چون گرید علمی بچه‌هایی که توی کلاس من میشینن اصولا گرید علمی متوسط رو به بالای حداقل هست، ما جنبندک گذاشتیم. سپاسگزارم که اینقدر به این کلمات دقت بکنین و حواستون جمع هست. یه نکته بگم بچه‌ها، خب خیلی میدونن که خود من سمپادی بودم، من مدرسه علامه حلی درس خوندم و به قول معروف رتبه کنکور، خب رتبه کنکور 86 رو داشتم. تو سال کنکور خودم مهندسی برق دانشگاه تهران خوندم و درک میکنم که خیلی از بچه‌ها که گرید علمیشون خوب هست ممکنه حوصله کم داشته باشن، اما یادمون باشه مهمترین عامل در موفق شدن فقط این نیست که ما هوش و آی کیو رو داشته باشیم، باید صبور باشیم. صبور بودن نتیجه میده که ما همیشه، اگر منی که خوب IQ دارم خوب هم تلاش کنم نتیجه عالی میگیرم. برو بریم. استراحت با ساعت چند باشه؟ چقدر تا ساعت وقت داریم؟ چقدر تایم داریم تا استراحت؟ خب ما ساعت 20 دقیقه دیگه رأس ساعت 8 رأس ساعت استراحت داریم. تا ساعت 8 هم ترک کندیم، بعد هم میخوام یه آزمون بگیریم بترک کنیم.
همه آماده باشین. ایشالا که خسته هم هستین، خسته نباشین، دوستتون دارم خیلی زیاد. از همین راه دور I love you شروع کنیم. 18. گوله آهنی از ارتفاع 20 متری سطح زمین رها می شود. این گوله پس از سقوط دادن نیست، آگوش کن، پس از برخورد به زمین مقداری تو زمین فرو میره. اگر مدت زمان حرکت گوله در زمین 0.2 ثانیه باشد، شتاب متوسط گوله در این برخورد بر حسب متر بر مربع ثانیه و جهت آن کدام است؟ اول بچه‌ها ببینیم حرکت یه شتاب داره، دلتا ایکس 1/2 آتی 2 دیگه بی سفتی نداره چون رها شد. ارتفاع زمین 20 متر بوده، میگی 20 متر 1/2 شتاب جاذبه زمین رو به داده 10، میشه 10. بعد هم میگه آقا نمیدونم در چه زمانی بوده، میگه ای بابا ارتفاع به این داده، الان زمانش در میاد دیگه، چیکار زمان داریم مهندس؟ نمیشه در راه حل کوتاه‌تر میرفتی؟ میگم چرا، بذار راه حل کوتاه‌تر برم، بذار راه حل کوتاه‌تر برم. نخواهیم زمان حساب کنیم، حتی به زمان نیازی نداریم، بریم سراغ رابطه مستقل از زمان. برو بریم بگیم مهندس می نویسم وی دو منهای وی سف دو مساوی 2 آ دلتا ایکس. درود بر شما. از حال سکون رها شده وی سف نداره، ویش میشه رادیکال 2 آ دلتا ایکس. رادیکال 2 ضرب در شتاب که بوده 10، ارتفاع 20 متر 400 میشه 20 متر بر ثانیه. میگه ای داده میداد مهندس، با 20 متر بر ثانیه میخوره به زمین. پس این فرو میره فرو میره، بالاخره وای میسته دیگه، پس بالاخره متوقف میشه، میگه صفر. حالا شتاب مگه نمیشه دل تا وی به دل تا تی؟ اندازه شتاب سرعت 20 تا بوده هیچی میشه، چقدر اندازه شتاب میخواد، علامت نمیخواد، 20 تا بوده هیچی میشه، میشه 20 تا تو 0.2 ثانیه، اینم 0.2 ثانیه میشه 100. حالا 2 گزینه حذف میشه، 3 و 4 رد میشه، بین 1 و 2 رو به بالا یا پایین. حالا نگاش کن چه خوشگل شد، مگه گوله در حال پایین رفتن نبود؟ مگه نمیخواد وایسه؟ مگه کند شونده نیست؟ در کند شونده آوه میشه منفی، یعنی باید وی و آ خلاف جهت هم باشن. اگه وی رو به پایینه و حرکت کند شونده است، حتما شتاب رو به بالاست، پس جواب میشه 100 و رو به بالا، که پاسخش گزینه 1 خواهد شد. درود بی پایان بر همه شما دوستای خوبم. اما چالش هامون شروع شد بچه. سوالای من سوالای نیستش که به راحتی خیلی راحت گول میخورید، حواستون جمع باشه. اولین اشتباه آخرین اشتباهه، لطفاً خواهش میکنم از چت کردن به شدت خودداری کنید. خواهشن نبینم چت، اگر چت ببینم اسمهاشون رو شناسایی میکنم. خواهش میکنم دفعه بعد از کلاس من حضور نداشته باشن، چت با هم دیگه نداریم. و سلام، به نام خدا شروع کن. زمان سوال 19:30 شروع کن ببینم. گزینه اعلام کن. سپاسگزارم، مرسی، عالیه. گوش کنید بچه، ببینید من همین الان راجع اعلام نکنید، یه خواهش میکنم ساکت باشین لطفا، همه گوش کنید. میگه آقا چت بازی که مجموع جرمش و وزن 60 کیلوگرمه میفته پایین، بس میشه 600 نیوتن ام جی داره رو به پایین. میگه ناگهان مقاومت هوا یهو میشه 1200. اصلا مقاومت هوا باید به شدت از وزن بیشتر باشه که
حرکتش وی رو به پایین باشه، برایند نیروها رو به بالا باشه، شتاب رو به بالا باشه، بشه کند شونده. اما ما میدانیم که افنت مساوی است با ام آ. خب افنت میشود ام جی، منهای اف پی دیگه مقاومت شاره میشه ام آ. بچه هرچی رو میاد پایین تر داره سقوط میکنه، لحظه به لحظه اولاش داره سرعتش بیشتر میشه، سرعتش که داره زیاد میشه مقاومت هوا هم داره بیشتر میشه، هرچی مقاومت هوا بیشتر بشه جمله دوم زیاد میشه، پس باقی مانده کم میشه، پس حرکت با شتاب متغیره که این شتاب متغیرش لحظه به لحظه در حال کاهشه، پس پاسخ میشه کند شونده با شتاب متغیر در حال کاهش. حالا چرا آخرش سپس سرعت ثابته؟ چون اینقدر از نیروی مقاومت هوا کم میشه که این با 600 وزن برابر میشه. حالا طبق قانون اول نیوتن از اون به بعد برایند نیروها صفره، هوا سرعت ثابت ادامه میده. پس نشار کنیم هم. اول که میفته پایین تند شونده، حالا چون لحظه به لحظه به سرعتش داره اضافه میشه و نیروی مقاومت شاره به تندی هم وابسته است، نیروی شاره داره زیاد میشه، پس این تفاضل حاصلش داره کم میشه، شتاب داره کم میشه، پس حرکت شتاب متغیر و کند شونده است. خب قبول زحمت کنیم بریم سراغ سوال شماره 20 ببینم چه میکنید. شروع. سوال شماره 20 زمان 30 ثانیه. کند نباشید. اعلام گزینه کن. گزینه بنویس ببینم. گزینه بنویس. گزینه اعلام کنید. آقای مهندس چت های سمت راستمون ظاهرا بسته است. نمیاد بالا چیزی. اوکی بریم سراغ حلش. آقا گفته آسانسور کند شونده باشه تا به یک در حال پایین اومدن، چون میگه در حال پایین اومدن حرکتش رو به پایینه، پس و رو به پایینه، چون میگه کند شونده پس حتما آ و وی خلاف جهت همن، اگه حرکت رو به پایینه شتاب رو به بالاست، چون شتاب رو به بالاست پس علامتش مثبته، پس جی پریم یعنی جی مجموعه من میشه جی به علاوه آ، یعنی آ تا بهش اضافه میشه. این بعد هر وقت ازت پرسیدم آسانسور چی کار میکنه بگو هیچ کاری نمیکنه، یا آ تا به جی اضافه میشه یا آ تا جی کم میشه. پس الان میگه یکی به 10 تا اضافه میشه، 10 به علاوه 1 میشه 11. حالا نیرویی که جبه به کف وارد میکنه وزن دیگه، ولی نه وزن ام جی، وزن ام جی پریم. پس ام جی پریم میشود امش که بوده واسه من چند کیلوگرم؟ 10 کیلوگرم ضرب در 11 میشه 110. 90 گزینه دامدار بود. دوستان گلم به خاطر رو به پایین اومدن کم کردن، خیلی ها گزینه 1 پاسخ دادن. خیلی حواستون جمع باشه ببینید که اشتباه مال یک لحظه اشتباه اتفاق میفته. برو بریم دوستان گلم برن سراغ تمرین شماره. خیلی قشنگه این سوال، خیلی قشنگه. لطفاً سریع جواب ندید، دارم داد میزنم، لطفاً سریع جواب ندید، خواهشاً یه خورده بیشتر فکر کنید، به خصوص راجب زاویه‌اش. زمان 40 ثانیه وقت دارید، خواهشاً راجب زاویه‌اش بیشتر فکر کنید. حالا شروع کنید. حله. حالا گوش کنید بچه. مرسی، ممنونم. یه سوال چالشی از تو خواهش میکنم کنارش رو حتما ستاره بذارید. میگه آقا مطابق شکل نیروی افقی اف موازی سطح افق به جبه وارد میشود، ولی جبه ساکن است. آقا وقتی جبه ساکنه یعنی زور نیروی اف نرسیده این سیستم رو به حرکت در بیاره. بابا طبق قانون اول نیوتن اگه این جسم ساکنه حتما محرکش و مقاومش با هم برابرن، پس حتما مقدار نیروی اف اسش یعنی استکاک ایستاییش با نیروی افش چیه بگو؟ برابره.
خیلی خوب. حالا میگه حالا من یه نیروی قائم اف پریمو از به سمت پایین از بالا به جبه وارد میکنم، میگه یه اف پریم بهش اعمال میکنم. در این صورت نیرویی که از طرف سطح افق به جبه وارد میشود چی میشه؟ و همچنین زاویه بین نیروی سطح با نیروی اف چی میشه؟ اولا بچه‌ها نیروی سطح یاد میدونیم، میدونیم که آر یا همون رفلکس میشه رادیکال اف اس به توان دو به علاوه اف ان به توان دو. بچه معنی اف ان میشه نیروی عمود بر سطح که قبلا فقط ام جی بوده، حالا یه اف فریم هم بهش اضافه میشه. نیروی رفلکس اینه دیگه، برایند نیروی اف کا و نیروی اف ان رو میگن نیروی سطح با حرف آر نشون میدن. من مطمئنم هرچی هم این قبلا این اف زورش نمیرسیده اینو بکشه، زورش نمیرسیده اینو بکشه، حالا هرچی فشار به سطح رو بیشتر کنم بازم زورش نمیرسه دیگه برادر من، خواهر من، پس بازم حرکت نمیکنه، پس بازم برای نیروها صفره، بازم اف و اف اس با هم برابره، پس این که ثابت باقی میمونه. اما این اف ان من یه اف فریم بهش اضافه میشه زیاد میشه. آی کنکوری، اگر یکی از نیروها زیاد شود برایند هم زیاد میشود. پس میگیم نیرویی که از طرف سطح افق بر جسم وارد میشود افزایش مییابد، یعنی گزینه یک رده. اما دو و سه و چهار هر دو گفت، هر سه گفتن افزایش. بچه من میدونم برایند نیروها به نیروی بزرگتر نزدیکتره، به نظر شما هرچی من این اف ان رو زیاد کنم این آر بهش نزدیکتر نمیشه، پس وقتی که اف کای من اف اس من مقداری ثابت، هرچی اف ان من زیادتر بشه برایند بهش نزدیکتر میشه، یعنی زاویه آر گفته با نیروی اف چی میشه؟ ای وای، اف اس از این وره، اف اصلی که از این بر بود، وقتی من دارم فشار رو زیاد میکنم آر داره به این اف ان نزدیک تر میشه، هرچی آر بیاد به اف ان نزدیک تر بشه زاویه بردار رفلکس با نیروی اف من داره کم میشه، پس زاویه داره کاهش مییابد، پاسخ گزینه سه خواهد شد. بگو دست درد نکنه، چه سوالی بود؟ یه بار دیگه من این سوال براتون حل میکنم، خواهش میکنم جان مهندس، جان شهرام، موقع که سوالای خاص حل میکنم شش دنگ حواستون رو جمع کنید، اینا به قول مولا علی میفرمایند الفرصت و یفر رو مثل سحاب، فرصت ها مانند ابر میگذره دستتون، از ده تا یه فرصت و یه نکته همینجا بهت میگم، همین ممکنه سوال کنکور 99 بیاد، همین سوال به این همین قد به این پایبند باشید که ممکنه سوال بیاد، پس موقعی که دارم حل میکنم با دقت زیاد گوش بدین، سپاسگزارم ازتون. برو بریم یه بار تکرارش کنم، گفته آقا این جعبه را با اف کشیدیم ساکنه، میگه مهندس چون ساکنه اف محرک و اف است با هم برابره، الان نیرویی که سطح به جسم وارد میکنه در حال حاضر اینه دیگه، این جسمته، اینم افته، یه نیروی اف اس داریم یه نیروی اف ان داریم که با ام جی من برابره. حالا اگه من بیام بگم رفلکس میشه چی؟ میگی مهندس رفلکست هم میشه این، اینم نیرویی که سطح وارد میکنه و مقدار این رفلکس میشه رادیکال اف اس دو به علاوه اف ان دو. خب من میدونم وقتی من با نیروی اف زورم نمیرسه سیستم رو حرکت بدم، حالا اگه من بیام یه فشاری اینجا وارد کنم مضاعف به نام اف پریم، فشار رو رو سطح زیادتر کنم، خب هر عقل سلیمی اینو تشخیص میده که اگه من فشار رو زیادتر بکنم قبلا با این بدون فشار زورم نمیرسیده، حالا یکی هم رو میز بشینه دیگه بازم زورم نمیرسه دیگه، پس اگه اف فریم اینجا اضافه بشه، یعنی این ام جی به علاوه اف فریم بشه، مقدار اف ان من زیاد میشه، خب برآیند دو بردار یکیشون زیاد بشه حتما زیاد میشه، پس گزینه یک من مردود میشه، پس گزینه یک رد میشه.
میریم سراغ اینجا بگیم آقا براینده دو بردار همیشه به بردار بزرگتر نزدیکتر. این که ثابته، هرچی من مقدار FNM رو زیادتر کنم R به این ور متمایل میشه، پس زاویهش با نیروی اصلی F من که این زاویه منفرجه بوده شروع به کاهش پیدا کردن و اینا که زیاد میشه. همه اشتباه میکنن با این FSM میسنجن میگن زاویه زیاد میشه، نه زاویه داره کم میشه که پاساش میشه افزایش مییابد و کاهش مییابد. گزینه 3 من چون با توجه به اینکه به ساعت ملکوتی اذان نزدیک شدیم و میخواین افطار کنین، بفرمایید افطارتون رو باز نگه دارید. سپاسگزارم از همتون. یه قرض که برین دقیقه خواهش میکنم، فوق‌العاده بودید، دم همتون گرم، فوق‌العاده بودید، فوق‌العاده. من تا 15 دقیقه دیگه فوق‌العاده بودید، عالی بودید، یعنی درجه 1. من تا 15 دقیقه دیگه خدمت شما برمیگردم. الان ساعت چند آقای مهندس؟ 8 و 15 دقیقه من در خدمت شما هستم. یا علی مدد، خدا نگهدار.